ما میخوایم در این فضای نقد، در این وطن آباد صلح پرور، در این یک وطن تنگ امانی که ما زندگانی میکنیم، بسیار میبینیم بار که وقت صلح‌های بودن که یک صلح‌های ناآرامی بودن، ما همین را اکثر گذراندگی بودیم. ولی ما خواهان همینیم که از هر رسانه‌ها میفهمیم که من همین از جانب بعضی آدمای مثل افراطگر، من آدمایی که همین مثل خیلی مثل کبیری، من هموطن ما هستم، مثل که یکی از برادران همین جبهه امروز چی شد که مثال در هر مثال چای اخبار خارجی دولت ما را چی ما را نه میزنه، دولت ما تنگ آباد همه مستقلیت همه یو میرسه یگون وای نمیکنه. خیلی در همین جا بوده، در کوشش بوده که شما را همچون نهضت اسلامی جمهوری تاجیکستان شما را به قید گرفتن، در وزارت عدلیه شما را به قید گرفتن که شما به خاطر صلح و صلاح مثال ما نفهمیدن که شما بعضا خائنای ملت در اینجا اشتراک میکنه. ما همه میرا فهمیده باور کنی به غمگین اومدیم. اول شاد شدیم که جناب عالی آورده، من همه علما را به که خیلی پیشوای ملت شما را مثال آورد، مثال با شما مثال تکیه کرد، شما به قدر قیمتی من همین صلح تاجیکستان و صلح چینه این صلح پروردگار با جناب عالی مثال میانسردی از جناب عالی بود. شما در مملکت خارجی به سر ما با هر خیل افراطگرا و با هر خیل مثال مضمونی که مثال گام میزنه، مثال وای میکنه که تاجیکستان این خیل است. ما یکی از پسرای کلانزادای جمهوری تاجیکستان میشیم، این گپایی که در خارجی ها میگه اعلام میکنه و آدم رو تشویقاتی مثل تروریستی میکنه، میبره این دروغ است. تاجیکستان تنگ است، تاجیکستان خداوند ما را نمیخواد بگه. بجای شما یاردمتون خیلی در همین جا بوده. شما مثال کبیری تو چیکار کردی؟ تو یگان کار نکردی، نه به یک کمبیوات یک خونه یا آب شد یا راه شد، یک مثال که فقط جنجال در همین جا اومده و مثال مسئله پول مسئله همین فکرای غیج قطعی داشته که اینقدر جوان مردان ما، اینقدر اسبران ما، اینقدر چی ما مثال سال 2015 چقدر که در وحدت همین واقعه شد از بین رفتن. همین کاری خوب است. در خارج چی دولتی ما را چی میکنیم؟ ما با میگیم که ما یگان کس ما را وای نکردیم، ما صلح و صلاح مثال همین را میخوایم. ما خداوند آورده بعضی شما اگر مسلمان باشه، اگر که حقیقی مثال مسلمان حقیقی باشه، شما اگر بیا همین تاجیکستان شما را وای کنن، شما باید که قطعی میای وای میکنید. اگر گناه داشته باشید، چنین گناهتون وای نداشته باشه، شما را همین دولت همین آدمای اومدن ما میبینیم در تلویزیون رادیو چون میگن همش بخشش کرده دولت تاجیکستان. فهمیدی؟ با قدر همین قیمتی همین صلح چی باید که ما برسیم. نخو که فرزند تاجیکستان برزیدی تو برزیدی یگان دولت نه تو برزیدی فرزندی خود، برزیدی پدر و مادری خود، برزیدی خیش تواری خودت بر اومده شده. یا مرد کبیری اگر که مرا بفهمی همین روی راست گوش کن مرا که خیلی نه خونه که یک وقت در تاجیکستان همین خیلی وای کردید غرق خونند، میلیون ها مثل هزارها صغیرش هزارها مردن. همین کار خوب شد، ما عبرت نگرفته. نخو خداوند همین خیلی صلح کرده، به همین صلح و به همین تنگی اگر وای نمیکنه مسئله ترمود میگه که خیلی ما شهید زنده ما یگان کس نمیترسه، ما دولت ما رو مجبور نمیکنه، ما حقیقی را میگه حقیقی بدیم یا حقیقی میگیم. فهمیدی؟ چرا ترموهای مثال که خوجند و وحدت وای میکنه خیلی بین همین سلفی ها و بین همین ایشانا و بین همین خشون برای یک نوچیز وای کرده. خیلی هم در بین رومده زنوزانی خشون کردن در اینجا یگان چین خیلی که همین نصیب تقدیری باید بودن که از جانب همین و مثال همین تروریستا و مثال که همش هم سلفی ها ختم بین ایشانا و بین همین ایشانا را کشته. همین سال 80 همین مسئله بود که همین مسئله بود که اول یعنی ایشان ها سر کرده کشتن ای مولازادگان ای سیدزادگان. امروز شده اینا تو آخر شما اومده مثال که وای کرده شده که ما خیلی شما دولت گناهگار نه که دولت آسوده تنجای ما شکر الله میکنیم با بتونیم در حق جناب عالی که پیشوای ملت از خداوند آورده با دعای خیر میکنیم در حق همه که به این آبادی همین سببگار جناب عالیه. این شما گرفته و جنگ انداخته خیلی رفته. از شما خواهش کرده می شود که اگر یک کم سرک ذره مسلمانگری در وجود همین شما دعوای
مثال که مسلمانی میکنه برای تنجی آبادی صلح و صلاح تاجیکستان باید حصه خود میپرسه او بیگانه پرستی را او افرادگاه را برای ما قطعی میان قطعی ما چی میکنن غم ما را میخوام دولت هم میخرن همون دو چی میگه با همون زلال همه در تاجیکستان در همون اهل بیت خودتون میرسه خواهشمندیم و چی میکنیم که ما شما اگه التباس نمیکنیم اگر شما کمتر که اطاعت کنه بیای صلح و صلاحتون میکنه و همه خیلی کارهایی که ایجور ترور میکنه آدم جمع میکنه در گرانیس‌های موای میکنه این کاری خوب نیست این خدا را نمیخواد اگر خداوند شما را که همه مثال نیتتون میداد همون سالای 90 دیوم دولت در دست شما بود نیتتون که وای بود نشید حاضر هم نیتتون بده خیلی مسئله این وحدت ملی و مثال خیلی که ما هم شما فهمیدیم شما همین فکرهای کل وای داری نه یعنی باید که همه شما در همین مسئله وحدت ملی و در همین هویت خودشناسی و خودشناسی باید که شما سعی کنید بگذرونه با همین شما فهمیدین با در همین وحدت ملی با ای بخیلگری یک کاری که جناب عالی کاری خیر میکرد چی میکرد شما در هوای بخیلگری میکنید با سبب دیگه پول دادن پول دادن تروریسم کردن یارو خریدن همین گناه نیست بر ضد دولت تاجیکستان شما مثلا همین رو میبینید و شما کی را میکشید شما فرزندای مثلا همون ملت پدر خطا این پدر خطا جنازه‌اش چیزی در اجرای پدر جنازه‌اش نیومده کو این قدانو میگیری خطا یک مثلا وای میگیری ما باوری دارم که همین خیلی سر خوندگی بدایده اگر سیاست بخوری همین علم همین خیلی که انسان باید چه میبره که مسخره میبره برای روز نه که خیلی با فکرم که ای عقل تو علم با فکرم که بایرون شیرگی ای اگر او قدر مهارت ملت خطا دوست میداری مرحمت من تاجیکستان برای شما شده من آدم‌ها همه اومده شدن مثلا وای رسا چی تشکیل کردن برای ما بیگانه پروری میکنید با همین خاطر من میخوام که در یک جای آزاد باشم در یک جای در یک فضای آزاد باشم که او فضای باشه که مثال که به همه موبایل بره همین چی فایده کی را میکنید کی را با کی جنگ میکنید با ملت تاجیکستان به حد اینجا آباده به حد بایگاه همه جا منم مسئله کارگزاری مسئله مثال حقوقی مثال چی کمپیرا و من همه را یک میبینم نه که ما بفرانه همین روی راست گابتون میزنم نه که با خدا قسم که بیاین تاجیکستان تین که با پشیمان بشه فهمیدید درگیر سیاست جناب عالی باید شما وای باشه همین مرد خیرتمند همین مردی که اگر بین شما سیاسی سخت مثال چی نکنه همین شما رو بخشش میکنه بیای بس کنه آدمایی که اینجا میروند با مهاجرت میروند با سوره روی میکنه این کارا رو نکنه دیگه مسئله دیگر که شما میگه که ما چی ملت ما رو تاجیکستان احتراف میکنه و ما مثال باید و تو چخیر که غمخوار تاجیکستان فقط غمی چور همین مثال که جنایت کردن به حق مثل دادگاه مثال یا محکوم شدن در تمام جاها رفته ما آدمای ما رو وای کرد خیلی آدم که جنایت کرد مثال که کمبودی کرد سودش میکنن میگه کمبودی که نکرد اگه مثال چه انا خطا میگه که کبیری که ما اخی چی ملت مرا تاجیکستان احترام میکنه میبخشی با فکرم که خطا همون هیچ کم نمیشود همین ما کم تر میشویم در همونجا همین اگر ما را بشناسه اعتراف کنه و همین خلق تاجیکستان چه بخیر بیافتم برای حیدزاده و برای محمد علی حیات و دیگهش مثال وای نه خاک وای در زندان حکومت وای را تین مثال خیلی که در خونه خشونه مثال همون ترمای نمیر نه که هوای را چو یگون گام مثال وای نمیکنن یگون وای نمیگن نگفت شروع واری نمیکنن همه تین زناشون میرن خبر میگن چه جنایتکار بودن که همین خیلی شما خیانت به دولت کردن این قدر عسکرای ما این قدر چی ما در من حلیم زاده من کی در وحدت این قدر سالداتای ما در این قدر آدمای ما در سینی شهید شدن اینو گام نه و چهار آدم خیلی چقدر آدمای بیگناه در همین تبادلات حربی شما که خطی هم حاج حلیم تو کرده چند قدر کماندیرها چند قدر آدمایی که چه که ولی با جوان همه گذاشتن اینو گفته چهار آدم خیلی در تمام خارجه گفته شده که ما فلان محمدان نه خیلی گپات نادرسته اگر احترام میکنید چه که میدونید
راست به همین سفارتخانه مثال به جناب عالی یگان چی داره مثال راست گپ زدن همین مردی نجیب شما را خواهد بخشید نه که نباشم نه تمام مملکت ها چند مملکت ما را اعتراف میکنه با ما همکاری داره اول ما وای میکنه او فکر سال 92 من نگو تبادلات او تروریستی تو وای هر پسی سنگ میره به جامعه او وقتا گذشته هر وقتی در جای خارجی میره باور که کبیری سکر او عیب ده که ملت تنجای مملکت آورد یگان چیه در تمام دنیا هم مملکت تنجای جمهوری تاجیکستان است نه که کدی بدخواه وطن است کدی که برزیدی دولت میبره وای مسلمان هم نیست آدم هم نیست او این خداوند خودش مثال این فکر که خداوند که نتیار ترا پوچو میکنه ترا توجی دولت نتیار ترا پوچو میکنه مجبور پوچو میشه بعد وسته یارو پوچو میشه نه نمیشه فقط همین غم دوده گشته شدی بس کمی کارت سرت خام کرد اگر باشد در مثال جمهوری تاجیکستان تسلیم شو همین آدمو باور دارن که اگر گناه نداره میبخشند نگه گناه کرده چنین گناه همین قبل گناه ها را همین قدر مثال گناهدارا را همین قدر که در تمام یگان جای دنیای خیل مثال او کردگی نیست شما فکر نمیکنی میخواد تنجی امونی ای هر یا فشار در تمام چه خارجی باشه اینترنت پنجره کبیری فلان کرد او فلان کرد نه که اگر گپای ما را گوش کنیم ما چه بخیر بیای مملکت ناآرام نکنیم من اوکی مسئله دولتداری هر دولت های دنیا برای ما میان ما را اعتراف میکنن شما باشه نه یگان کار مثل احتراف بعد درباره مسئله همین چای دولت ها که میروند مثال وای میکنن مثال شما همین دم بخیلگری میکنی همین دم چی میگه همین دم در همینجا میره گپای دروغ میگه که یا دروغ میگن من یک شخصی عادی هستم که من یگان کار مرا مجبورم نکرده یگان چرا نکرده نه که علم میکنه علم آوره که نخو همین خیلی ما همین خیلی در سولو جنگا را ایسرمون گذاشتن فرزندان خیش تبارمون گذاشت ایروز من آزاد گپ شدم در تمام جمهوری در چیه که برام من همین آزاد گپ روی راست میگم مثال که صلح و صلاح مثال که همین وطن تاجیکستان همین وای میکنم نخواهد پروردگار دیگه او روزای سیاه رو به سر ما بیاره شما همه دیده و دانسته مثال همین خیلی وای میکنه من به همین منم فرزندان نبیره دارم مثال نمیخوام که جنگ مثال در همین چی جنگ شود ما نمیخوایم سلفی شدن نمیخوایم وهابی شدن ما میمریم به مذهب امام اعظم میمریم فهمیدی چه که خدا در قرآن گفت مذهب امام اعظم ما با همین شخصی که این مذهب رو ما فهم که دیگه وای فرسته نمیشه دیگه برای همین بازم من آدم عادی با دعوت میکنم که ختنوایی نمونه این روز پگاه شما زورتون به دولت تاجیکستان هیچ وقت نخواهد رسید یگان کارم کردن نمیتونه کلانسرای ما میگفتن که همه آدمایی که در دور سال 80 میخوندن میگفتن که ما همه چه عاقبت گفتن همه دولت ها دولتدارا گفتن خون میکرد زیر خون میشود نه که همیشه این روز اومد با مقصد